شاید فکر کنید همین که یه ایده خیلی جذاب برای داستانگویی داشته باشید میتونید داستان نویس خوبی هم باشید، ولی واقعیت اینه که اینطوری نیست. نویسندگی و داستان نویسی هم مثل هر مهارت دیگه‌ای نیاز به پرورش داره، نیاز به یادگیری و تمرین داره و ما توی این ویدیو میخوایم 5 تا کتاب خوب و خیلی خوب بهتون معرفی کنیم که اینا به کارتون میاد برای اینکه بخواید مهارت نوشتن رو در خودتون تقویت کنید، چیز یاد بگیرید و انشالله داستانهای خوب بنویسید. کتاب 5، کتابی که فکر میکنم خوندنش بد نیست. کتاب‌های بهتر از این هم طبیعتاً داریم که حالا جلوتر بهش اشاره میکنم، اما این کتاب چه بخواید نویسنده باشید و چه بخواید علاقه خودتون رو در نوشتن محک بزنید و ببینید که آیا این کاره هستید یا نیستید، بهتون چشمانداز خوبی میده. کتابی به اسم پرنده به پرنده. این کتاب نوشته آن لاموت مهدی نصرالله زاده ترجمه کرده، نشر بیدگل چاپ کرده. یه زیر عنوانی داره: پرنده به پرنده، درس‌هایی چند درباره نوشتن و زندگی. من این کتابو که خوندم نسبت بهش یک رویکرد متناقض و دوگانه‌ای داشتم. یعنی هم احساس می‌کردم که یه چیزایی رو خیلی خوب داره به من منتقل می‌کنه که عموماً برآمده از تجربه نویسنده است. یه چیزایی هم هست که به نظر من حداقل برای ما خیلی کارایی نداره. متنی که در پشت کتاب آورده میتونم بگم که چکیده خیلی مهمی از کل کتابه. اگه موافق باشید براتون بخونم. میگه 30 سال پیش برادر بزرگترم، آن وقتها 10 سالش بود، در تلاش بود که مطلبی درباره پرنده ها بنویسد و برای این کار 3 ماه وقت داشت. 3 ماه گذشته بود و حالا دیگر موعد تحویل کار که فردای آن روز بود فرا رسیده بود. ما برای گذراندن تعطیلات در کلبه خانوادگیمان در بولیناس بودیم و برادرم پشت میز آشپزخانه نشسته بود. دور تا دورش پر بود از کاغذ کلاسور، مدادها و کتابهایی درباره پرندگان که لایشان هم باز نشده بود. در چنین وضعی، در حالی که بزرگی وظیفه پیش رو باعث شده بود خشکش بزند، میدیدی که هر لحظه ممکن است اشکش سرازیر شود. بعد پدرم آمد و کنارش نشست. دستش را دور شانه برادرم انداخت و گفت: رفیق، پرنده به پرنده، دانه به دانه، یک به یک، هر بار فقط درباره یک پرنده بنویس و تمام. کتاب 4 کتابی است به اسم قصه ها از کجا می آیند. این کتاب رو زنده یاد اصغر عبداللهی نوشته، نشر اطراف چاپ کرده. زیر عنوان این کتاب اینه: فیلمنامه نویسی و زندگی. شما احتمالاً خیلی بهتر از من میدونید که خب اصغر عبداللهی احتمالاً در فیلمنامه نویسی شهرت و کارنامه پررنگتری داره تا در داستان نویسی، اما عموماً در فضای یادگیری نوشتن خیلی ها چیزهای مشترک زیادی بین فیلمنامه نویسی و داستان نویسی پیدا میکنند و بهش رجوع میکنند. از همین بابت این کتاب هم اگرچه که ظاهراً درباره فیلمنامه نویسیه، ولی این کتاب هم میتونه به شماها ایده های خوبی بده و از لابلای تجربه های این نویسنده استفاده کنید. چیزی که این کتاب رو برای خوندن خیلی لذت بخش میکنه اینی که کتاب به نوعی روایت تجربه های نویسنده است، یعنی اصغر عبداللهی، از اینکه این فیلمنامه ها چطوری شکل گرفته. مثلا فیلمنامه خواهران غریب یا حالا هر کدوم از فیلم هایی که سناریوش رو اصغر عبداللهی نوشته. این اومده مثل یک پشت صحنه‌ای که داره تعریف میشه، از پشت صحنه
شکلگیری اون فیلمنامه برامون نوشته، اینکه چالش‌هاش چی بوده، بالا پایین قصه چی بوده، پروسه نگارش چطور پیش رفته. و این هم باز کتاب به نظر من خوبیه. میتونید از لابلای ورقهای این کتاب هم تجربه به دست بیارید. این کتاب و کتاب قبلی خیلی مبناش تجربه خود نویسنده است. یعنی نیومده اساساً بیاد بگه که آقا در دنیای آموزش داستان نویسی این گونه است و این گونه است. اومده گفته من چی کار کردم، من با چه چالش هایی روبرو بودم، من چطوری این مشکلات رو برطرف کردم. از این بابت یک حالت تجربه نگاری داره در حوزه نویسندگی و به نظرم کتاب خوبیه. حداقلش اینه که وقتی میخونید بهتون خوش میگذره. کتاب بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم، دست کم در بین این کتاب هایی که امروز براتون آوردم از همه بیشتر مشهوره و احتمالاً به چشم و گوشتون خورده اگر علاقه‌مند به یادگیری نویسندگی باشید. این کتاب اسمش هست داستان، اثر رابرت مکی، نشر هرمس منتشر کرده. الان این کتاب با یه سر و ریخت دیگه منتشر میشه، عکسشو اینور یا اینور بهتون نشون میدم. زیر عنوان این کتاب هم از این قراره: ساختار، سبک و اصول فیلمنامه نویسی. حالا الان به من نگید که بابا تو قرار بود کتاب در حوزه داستان نویسی معرفی کنی، چرا دوتاش مثلا مرتبط بود به فیلمنامه نویسی؟ گفتم این دوتا دنیا بسیار به هم نزدیکن و البته چیزهای مشترکی در آموزش این دو حوزه وجود داره. درسته که حالا هر کدوم تفاوت‌هایی هم دارن و ویژگی‌های منحصر به فرد خودشون رو دارن، ولی فیلمنامه نویسی و داستان نویسی جاهای زیادیشون با هم دیگه در واقع همپوشانی داره. آقای رابرت مکی در این کتاب بسیار بسیار جذاب اومده برای هر کدوم از نیازمندی‌های داستانگویی و داستان نویسی و فیلمنامه نویسی یه عالمه مثال آورده. مثلا اومده گفته که ببین وقتی میخوای یه شخصیتی خلق کنی، یه شخصیت پردازی بکنی که این ویژگی ها رو داشته باشن، بیا بریم نمونه هاشو ببینیم. مثلا تو فیلم های مختلف آدم ها، نویسنده ها، کارگردان ها چجوری این شخصیت رو در آوردن. یا اگر یه جاهایی میخوای گره افکنی کنی، گره گشایی کنی، میخوای پلات بنویسی، چجوری این کار رو کردن. و اومده بر اساس تعداد زیادی فیلم این عناصر داستانی و فیلمنامه نویسی رو ریشه یابی کرده، واکاوی کرده. و واقعا اگر شما هم مثل من اهل خط کشیدن زیر کتاب باشید، این کتاب رو میتونید سیاهش کنید. پر از نکته است، پر از جذابیته. و یه چیزی که در این کتاب برای من خیلی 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 دلچسبه اینه که این کتاب در انتها یه بخشی داره به اسم فیلم شناسی که مثل اعلام دیگه همه فیلم هایی که در طول کتاب ازشون صحبت کرده اسمشون رو آورده، عنوان انگلیسیش رو آورده و نام فیلمنامه نویس رو هم ذکر کرده و اینکه حالا مثلا محصول کدوم کشوره، چه سالی ساخته شده و از این چیزها. یعنی فقط قسمت فیلم شناسی این کتاب میتونه یک منبع خیلی خیلی خوب باشه براتون اگر میخواید فیلم‌های جذاب ببینید و حالا از گذر تماشای اون فیلم‌ها یه چیزی هم برای نوشتن یاد بگیرید. کتاب داستان اثر رابرت مکی کتاب خیلی خیلی خوب دیگه‌ایه که بهتون پیشنهاد میکنم بخونید اگر دلتون میخواد نویسنده بشین. خب بریم سراغ کتاب دوم. کتاب 5 و 4 و 3 و گفتم، حالا کتاب دوم. رتبه دوم کتاب‌های خیلی خوب که به شما میتونه نوشتن رو یاد بده کتابی است به اسم هنر ویرایش.
خیلی کتاب جمع جوریه. متن کتاب فکر کنم 60-65 صفحه بیشتر نیست. هنر ویرایش، گفتگو با رابرت گاتلیب، اثر لاریسا مکفارکر، ترجمه مژده دقیقی و احمد کسایی پور. این کتاب رو نشر کارنامه منتشر کرده. خیلی کتاب خوبیه، خیلی کتاب خوبیه. مصداق واقعی فلفل نوین چه ریزه، بشکن ببین چه تیزه. در کتاب هنر ویرایش ما یه سری گفتگو داریم که یک سمت گفتگو حذف شده. حالا این گفتگو با کیه؟ با آقای رابرت گاتلیب. رابرت گاتلیب کی بوده؟ یکی از مهمترین ویراستاران و ادیتورهای انتشارات مهم در آمریکا بوده که آثار نویسنده های بزرگی از زیر دست این آدم رد شده و ادیت ها و ویرایش های تأثیرگذاری که این آدم روی این آثار داشته باعث شده که اون اثر داستانی پیراسته بشه و در جایگاه یک اثر درخشان جلوه کنه و برای بعضی از این نویسنده ها نوبل ادبیات به همراه بیاره. یک ویراستار ادبی خوب در دنیای ادبیات داستانی میتونه بفهمه که کجای داستان زیادیه، کجای داستان فشله، کجای داستان میلنگه، کجای داستان باید روش تمرکز بیشتری ایجاد بشه. زاویه روایت داستان باید از طرف کی باشه؟ اول شخص باشه، سوم شخص باشه؟ وزن بیشتر داستان رو دوش کی بندازه؟ اینها چیزهایی است که یک ویراستار خوب و با تجربه میتونه به نویسنده منتقل کنه تا اثرش رو بهتر از قبل ارائه بده. توی این کتاب ما تجربیات گاتلیب رو داریم در ادیت و ویرایش یه سری آثار داستانی و از اون طرف نظرگاه و تجربه اون نویسنده رو داریم در همکاری با گاتلیب. خیلی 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 زیاد این کتاب به درد شما میخوره اگر میخواید داستان نویس بشید. این کتاب هم باز به نوعی تجربه نگاریه ولی باز پر از نکته است. یعنی من اگر بتونم نشونتون بدم، یه عالمه من این کتابو سیاه کردم، نکته نوشتم کنارش و واقعا کتابی که میتونید چند بار بخونیدش. حجمش هم کمه ولی تو هر بار خوندن میتونید یه عالمه تجربه به دست بیارید. رتبه دوم کتاب‌های پیشنهادی من برای اینکه نویسنده بهتر بشید این کتابه، هنر ویرایش. رسیدیم به رتبه 1، یعنی بهترین کتابی که من در حوزه داستان نویسی خوندم و میخوام بهتون معرفی کنم. ولی قبلش خواهش میکنم که اگر ویدیو منو دوست داشتید همین الان پای ویدیو لایک کنید. همین الان. خیلی ممنونم. همین کار شما باعث میشه که یوتیوب ویدیو من رو با آدم‌های دیگه نشون بده و شاید به کارشون بیاد. دستتون درد نکنه. حالا لطفاً برام بنویسید که از نظر شما بهترین کتابی که در حوزه آموزش داستان نویسی وجود داره چیه؟ چه کتابیه؟ اسمشو برام بنویسید. اگه میدونید اسم نویسنده و ناشرش رو هم برام بنویسید. این کامنت ها به درد من و خیلیای دیگه میخوره. و تشکر میکنم اگر کانال ما رو سابسکرایب نکردی همین الان کانال فرهنگی رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله بغلش رو هم فعال کنید که هر وقت ویدیوی جدید منتشر کردیم شما در جریان قرار بگیرید. بهترین کتابی که من تا این لحظه در حوزه آموزش داستان نویسی خوندم این کتابه، حرکت در مه، اثر محمد حسن شهسواری، نشر چشمه چاپ کرده. این کتاب هم یک زیر عنوان داره، حرکت در مه، چگونه مثل یک نویسنده فکر کنیم. این کتاب به معنای واقعی کلمه دست ما رو میگیره، میگه بیا با همدیگه تاتی تاتی کنان راه بریم، جلو بریم، ببینیم به کجا میرسیم. توی شروع کتاب شهسواری گفته که ببین اگه تو فکر میکنی که نابغه‌ای
برو و با همون نبوغت داستان بنویس. و تأکید میکنه که ببین متلک نمیگم چون واقعا ماجرای نابغه ها از آدم های معمولی متفاوته. اونها واقعا با نبوغشون داستان می نویسن. ولی اگر نه، مثل من یه آدم معمولی هستی و ذوقشو داری و علاقه‌مندی و فکر میکنی که میتونی با تلاش کردن داستان بنویسی، بیا بریم ببینیم چی کار میتونیم بکنیم. و شروع میکنه به ما توضیح میده، میگه من همین الان که دارم این کلمات و این جمله ها رو مینویسم هیچ ایده داستانی تو ذهنم نیست. میخوایم با همدیگه شروع کنیم، بریم جلو و در انتهای کتاب ما یک پلات مفصل مثلا نمیدونم 30 صفحه‌ای یا 60 صفحه‌ای یادم نیست درباره داستان داشته باشیم. و خب بهمون میگه که در طول این مسیر چی کارا باید بکنیم، چجوری صحنه بسازیم، چگونه زاویه دید و راوی رو انتخاب کنیم، چگونه شخصیت پردازی کنیم و خیلی چیزهای دیگه. چند نکته خیلی خوب توی این کتاب هست که واقعا نمیشه ازش چشم پوشی کرد. یکیش همین بحث عملگرایی، یعنی میگه بیا با هم پیش بریم. یکی اینه. 2، یک عالمه منبع خوب توی این کتاب به شما معرفی کرده. یعنی مثلا گفته که برای این ماجرا، برای این موضوع میتونی بری این کتاب بخونی، اگرچه که خودش اندازه نیازش در این کتاب مطلب رو آورده. برای فلان موضوع برو فلان کتاب بخون و پس منبعهای خیلی خوبی هم توی این کتاب معرفی شده. ویژگی خیلی مهمی که باز این کتاب داره اینه که نویسندش ایرانیه. فهم درستی از بضاعت ادبیات ما داره. میتونه قیاس درستی بین ادبیات ما و ادبیات غرب داشته باشه. میتونه بفهمه که خرد فرهنگ ها و مسائل اجتماعی و عرفی چه تأثیری میتونه توی نوشتن داشته باشه. و این ایرانی بودن نویسنده باعث شده که چیزهای به درد بخور و مفید رو از منابع مختلف بگیره، از فیلتر خودش رد کنه، وارد کتاب بکنه. و این به نظر من بسیار بسیار این کتاب رو کاربردی تر میکنه و به درد بخورتر میکنه. یه ویژگی دیگه‌ای که این کتاب داره اینی که این کتاب چند تا ضمیمه داره. توی این ضمیمه ها که خیلی خیلی زیاد کاربردی، یعنی شما مثلا کتابو شروع میکنی به خوندن تا یه جایی پیش میری، بعد میگه که خیلی خب یه دقیقه اینجا واستا، حالا برو ضمیمه شماره 1 رو بخون، بعد بیا با هم دیگه ادامه بدیم. بعد وقتی هم میخواد ادامه بده میگه خوندی دیگه، من الان فرض گرفتم که تو اینو خوندی یا اگه نخونده باشی به کارت نمیاد. و میریم توی اون ضمیمه ها یه عالمه چیز یاد میگیریم. یکی از مهمترین چیزهایی که ما توی این کتاب یاد میگیریم که مستقیما به موضوع شخصیت پردازی ربط پیدا میکنه، بحث کهن الگوهای شخصیته. و اینجاست که ما رو با 2 تا عنصر بسیار مهم آشنا میکنه. ما رو با اساطیر آشنا میکنه و ما رو با روانشناسی آشنا میکنه و اینکه چطور میتونیم از ترکیب این 2 تا استفاده کنیم برای اینکه شخصیت‌های باورپذیرتر خلق کنیم توی داستان‌هامون. یه ضمیمه دیگه‌ای هم داره تحت عنوان انواع داستان‌های عشق و ضمیمه شماره 3 هم خلاصه حداقل 3000 کلمه ای. نمیدونید شما چقدر میتونید فقط از این ضمیمه‌ها چیز یاد بگیرید. درخشانه. حالا توی این کتاب جدول هم داره، آمار میده، مقایسه میکنه و از همه اینا شاید مهمتر که باعث میشه این کتاب به ما خوندنش خیلی بچسبه، قلم صمیمی شهسواری در نوشتن این کتابه، همین کتاب حرکت در به. یعنی واقعا مثل یه دوست، یه معلم خیلی باحال میاد قدم به قدم با تو پیش میره. یعنی میخوام اینطوری بهتون بگم، من تا قبل از خوندن این کتاب یادم نمیاد که از یک کتاب آموزشی انقدر لذت برده باشم. ببینید چقدر دارم تعریف این کتابو میکنم.
امیدوارم که شما هم این کتاب رو بخونید و از آموزه‌هاش استفاده کنید تا شما هم بتونید داستان‌های خیلی خیلی خوب بنویسید. اما هنوز حرفم تموم نشده. میخوام بجز این 5 تا کتاب چند تا کتاب دیگه هم بهتون معرفی کنم. یه دقیقه واسه. شما خیلی بهتر از من میدونید که برای موضوع داستان نویسی کتاب‌های آموزشی زیادی نوشته شده. من چند بارم تاکید کردم این کتابایی که توی این ویدیو بهتون معرفی کردم کتاب‌های خوبیه که من خوندم. شاید از این بهترم وجود داشته باشه و هر کسی به حال تجربه‌ای داره و من سعی کردم تجربه‌ام رو از خوندن این کتاب‌ها باهاتون در میون بذارم. اما یه سری کتابم دارم که هنوز نخوندمشون. گفتم اینا رو هم بهتون نشون بدم. شاید شما خونده باشید، ایده و نظری داشته باشید. یکیش این کتابه. طراحی و نوشتن داستان‌های معمایی، اثر پاتریشیا های اسمیت. اینو نشر چترنگ منتشر کرده. آقای شاهپور عظیمی هم این کتاب رو ترجمه کرده. شاهپور عظیمی رو ما متاسفانه چند روز پیش از دست دادیم. خدا بیامرزتش. کتاب بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم و خیلی هم تعریفش شنیدم و هنوز نخوندم این کتابه. رمان نویس ساده نگر و رمان نویس اندیشمند. این کتاب اورهان پاموک نوشته، نویسنده اهل ترکیه، و این کتاب رو نخوندم ولی آدم‌های مورد اعتمادی این کتاب رو من پیشنهاد دادن. حالا اگر یه وقتی خوندم که خب حتما میام به شما هم معرفی میکنم. کتاب بعدی که باز از نشر اطرافه این کتابه، سواد روایت. با اینکه چند سالی هم هست که این کتاب رو خریدم هنوز فرصت نکردم بخونم. این کتاب رو من یادمه که به اعتبار مترجمانش به ویژه خانم رویا پورآذر خریدم. حالا این کتاب هم اگر خوندم معرفی میکنم. و کتاب بعدی هم تفنگ چخوف اثر احمد اخوت. دیگه میدونید من چقدر احمد اخوت رو دوست دارم و این کتاب که نشر جهان کتاب منتشر کرده چند تا کتابن که توی حال و هوای نوشتن و خوندن و چیزهایی قریبه به این موضوعه. اما یه کتابی که خوندم و این پیشنهاد ویژه منه برای تویی که تا این لحظه ویدیو رو همراهی کردی. ببین یکی از چیزهایی که گریبان ما رو در نوشتن میگیره اینی که نیاز داریم یکی هولمون بده یا یک انرژی ما رو هول بده و به بیان خودم ما رو گرم کنه که بریم سراغ نوشتن. این کتاب یعنی کتاب تا روشنایی بنویس یکی از بهترین کتاب هایی است که من میشناسم که شما رو هم برای خوندن و هم برای نوشتن گرم میکنه. یک کتاب بسیار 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 لذت بخش و خوندنی. من یه ویدیو مفصل برای این کتاب خواهم ساخت. به من اعتماد کن و این کتاب رو، یعنی کتاب تا روشنایی بنویس رو بخون. حتی اگر نویسنده نیستی یا دغدغه نوشتن نداری، خوندن این کتاب تو رو سرشار لذت خواهد کرد. تو که تا اینجا اومدی این ویدیو رو هم تماشا کن. تا بعد.